چطور سلطنت طلبان یهو مدافع جنگ چریکی و مبارزه مسلحانه شدن؟ تفاوت این مبارزه مسلحانه با آن مبارزه مسلحانه‌ای که در دوره محمد رضا پهلوی در ایران آغاز شد چیست؟ چرا اشکان خطیبی داره از رضا پهلوی به عنوان قهرمان مبارزه خشونت پرهیز یک طرفدار مبارزه مسلحانه میسازه؟ چرا سلطنت طلبان تسلیح خودشون رو آخرین و تنها راه حل میدانن؟ مگه همینا نبودن که میگفتن فقط با جنگ میشه رژیم رو سرنگون کرد؟ و این سوال رو میپرسیم از سلطنت طلبان که راه حل قبلی که گفتین با جنگ و بمباران میشه جمهوری اسلامی رو سرنگون کرد، نتیجهش چی شد؟ شادی امین هستم و در برنامه این هفته ولتاژ به این سوالات پاسخ میدم. اما قبل از اینکه به این سوالات پاسخ بدم، از همه دوستانی که تازه یا شاید برای اولین بار این کانال رو میبینن میخوام که دکمه سابسکرایب رو بزنن و عضو کانال بشن. در عین حال لایک و کامنت رو فراموش نکنین، این باعث میشه که یوتیوب بیشتر این برنامه رو به دیگران معرفی بکنه. البته برای گروه های دوستی و خانوادگی اگه برنامه رو دوست داشتین بفرستین و در عین حال اگه دوست دارین کمک بکنین به پخش ماهواره ولتاژ، به اون دکمه جوین یک کلیک بکنین، وارد این فضایی میشین که میتونین ماهانه هر میزان که بخواین به این پخش ماهواره ولتاژ کمک بکنید. پیشم از همه دوستانی که تاکنون کمک کردن، چه از طریق پیپال که آدرسش در پایین کپشن همین ویدیو هست و چه از طریق ارسال ماهیانه، خیلی قدردانی میکنم. و در عین حال آدرس پخش ماهواره‌ای در پایین این صفحه هست و ازتون میخوام که برای دوستان و آشنایانتون مادامی که هنوز اینترنت وصله بفرستید. طی یکی دو هفته گذشته کمپینی که رو به سیاستمداران خارجی تقاضای مسلح شدن میکنه شکل گرفته. این کمپین رو فردی به نام آرمین نوابی راه انداخته و یک یوتیوبر سلطنت طلب نزدیک به اسرائیلی هست که قاسمی نژاد هم یه مصاحبه‌ای با او داشته و در مورد دفترچه شکوفایی باش مصاحبه میکنه. نزدیکه بهش میگن اصلا یوتیوبریست که بالاخره باید زندگی بگذره دیگه. ایرانیان داخل ایرانی که فکر میکنن به نفعشون خواهد بود که ایران یا مسلح شوند، برای ما ویدیو و عکس و اینا از خودشون بفرستن که بگن تقاضای مسلح شدن از جهان بکنن و ما این ویدیوهاشون رو برداریم و پست بکنیم یه فضای مجازی که مثلا از داخل ایران یه ساینی دستشون بگیرن، کاغذی که روش نوشته باشه برای ما سلاح بفرست و بعد این ویدیوها رو از داخل ایران پخش بکنیم و فضای مجازی به انگلیسی اونا ترجمهش بکنیم، کپشن خوب بذاریم، به دنیا بگیم که ببینید ایران آماده مسلح شدنه. ببین این فقط هم کافیه یه ویدیو وایرال بشه. خب مثلا ما ممکنه مثلا سعی کنیم مثلا 50 تا 20 تا ویدیو در بیاریم، یکیش وایرال بشه کافیه، یکیش خوب در بیاد، یکیش وایرال بشه کافیه، چون اینا میخوان یکی رو ببرن نشون بدن بگن از درون ایرانه و این کمپین راه افتاده. بخوره وایرال بشه، همین کار ما راه میندازه. همونجور که ما کانالمون انجام داد دیگه، خیلی سالها پیش نورمالیزه داشتیم می‌کردیم حمایت از اسرائیل، همین کارو الان ببینین کمپین نورمالیزه کردن حمایت از اسرائیل، کمپین نورمالیزه کردن حمایت از ساواک دارن، کمپین نورمالیزه کردن اعدام دارن، کمپین نورمالیزه کردن تجاوز و شکنجه دارن، کمپین نورمالیزه کردن حضور پرویز ثابتی دارن. اینا خیلی از این کمپینا خیلی راه انداختن، خیلی موفق بودن توش. برای همین کمپین آرم آسو دارن راه میندازن نورمالیزه بکنیم برای مسلح کردن مردم. الان هدفمون نشون دادن میل به مسلح شدن از داخل ایرانه. این رو میخوایم نشون بدیم. آرم آس ویدیوهایی لازم داریم از داخل ایران و مشخص باشه که این داخل ایرانه. یه کاغذ بگیرین دستتون از داخل ایران که روش نوشته آرم آس، یا ویدیو یا عکس، و به فارسی هم میتونه بنویسه که ما رو مسلح کنید. با کسایی که در تماس هستم بگم که کمک بکنن که این رو مثلا ریتوییت بکنن، ریپوست بکنن، توی پلتفرم خودشون بذارن. تل اوران که از اسرائیل و سحر تیوی و همه اینا بهشون تماس بگیرم، بگم کمکم بکنه که این وایرال شه. در واقع یک کمپینیه که اسرائیل قراره به اینا کمک کنه که این ویدیوها پخش بشه و جهان بفهمه اینا میخوان مسلح بشن و بهشون اسلحه بده. این ویدیوها رو ببینیم با هم. We need to be armed.
باعث تأسفه. جنبش زن زندگی آزادی رو کجا بردن؟ جنبش زن زندگی آزادی رو کجا بردن؟ آرم اس. خود صبح حضوریم بپاخیز، ایرانی بپاخیز، از کوی دانشگاه تا فریاد جاوید شاه. We the people, almost. ایشون دیگه خیلی اصرار داشتش که مسلحش کنن با چهره خودش در داخل. طرف اون گفت من چند بار ازش خواستم که چهرهش رو نشون نده، ولی این اصرار داشت که با چهرهش بیاد و بگن که ما رو مسلح کن تا بتونیم با سپاه پاسداران بجنگیم. درک اینا رو من نمیدونم چی هست از مبارزه مسلحانه و چجوری میخوان این کار رو انجام بدن، ولی این ویدیوهایی که از ایران اومده بود توسط اکانت‌های اسرائیلی و راستای آمریکایی تبلیغ و وایرال میشد. شاید خیلیای ما فکر کنیم یه تصادفه، ولی حرفای خود اون آقا آرمینه نشون میده که اتفاقا اینا خیلی سازماندهی شده، توسط یک دولت داره این کمپین ها پیش برده میشه و داره براش توی شبکه‌های اجتماعی تبلیغ میشه. بارها گزارش‌های مختلفی منتشر شد، افشا کردن که چگونه این دستگاه تبلیغاتی اسرائیل قراره به ما بگه که فقط سلطنت طلبها هستن که وجود دارن، فقط هم رضا پهلوی تنها آلترناتیو. و الان دارن میگن آقا این هواداره رضا پهلوی همه در ایران آماده مسلح شدن، معلوم نیست با این اسلحه چیکار بکنن، ولی آمادهن و باید یه فکری برای این تنها آلترناتیوی که میخواد مسلح بشه کرد. اکانت‌های اسرائیلی و راستای آمریکایی اومدن زدن ایرانی ها را مسلح کنید. همه یهو دلشون برای ایرانی ها سوخت. مارک لوین که یه شخصیت تلویزیونی آمریکایی خیلی راستگراییه که یه برنامه هم تو فاکس نیوز داره، اون اومدش، قبلا هم البته مشاور ریگان بوده، حامی ترامپ و همه اینا، حدود 5 میلیون هم فالوور داره توی توییتر. اومد توییت آرمین نوابیو که این ویدیو اون خانومه رو از ایران پست کرده بود و گذاشت، ریتوییت کرد. جالب نیست واسهتون؟ همینجوری دقت کنین، خیلی جالبه و هیجان انگیز. خلاصه یه عده از اینفلوئنسرهای اسرائیلی و آمریکایی وارد این کمپین شدن و شروع کردن به هول دادن این گاری و طرح تسلیح ایرانیان رو خواهان شدن. این آقای دانکیث یا کیث نوشته میشه، یکی از مبلغان مشهور میک امریکا گریت اگین ماگاست و این جنبش ترامپیستی ماگا و از حامیان سرسخت ترامپ. توی این ویدیو کوتاه فیلمای کهریزک رو نشون میده و میگه که یه مردی که خانواده داره توی ایران اینا رو برای من فرستاده و درباره اینا توضیح داده و پرسیده که چرا آمریکا مردم داخل ایران رو مسلح نمیکنه. میگه که آمریکا، خود ایشون ادامه میده، میگه که قبلا جنبش‌های مقاومت مسلحانه رو وقتی که به نفعش بوده حمایت کرده. بعد مثالم میاره از کجا؟ از مجاهدین در افغانستان علیه شوروی، کنترات توی نیکاراگوآ و علیه ساندینیستای کمونیست تو السالوادور و غیره، و همینطور نیروهای کرد علیه داعش. و چرا نه مردم ایران؟ چرا اونجا ما همین کارا رو نمی کنیم؟ تصویر کنید دیگه، ببینید به کجا قراره بره قضیه. اما درک ما از مبارزه مسلحانه و مشی چریکی و اصولا مسلح شدن چیه و از کجا میاد؟ اساساً چی میشه که اینها در این دوره یهو یادشون میفته که اسلحه میتونه توی توازن قوا بین مردم و نیروهای رژیم تفاوت جدی ایجاد بکنه؟ ماجرای سیاهکل که شاید خیلی از شماها شنیده باشین، یکی از اتفاقات و حماسه‌های بزرگ جریان مبارزاتی در تاریخ ایران هستش. در 19 بهمن سال 1349 عده‌ای از روشنفکران و جوانانی که میخواستند علیه نظام شاهنشاهی مبارزه بکنند
به این نتیجه رسیدن که برای مقابله با سیاست تسلیم و سازشی که و شکستی که حزب توده در جامعه غالب کرده و برای اینکه نشون بدن جریان رزمنده و انقلابی میتونه از جان و هستیش بگذره و علیه این مناسبات اقدام بکنه، اومدن و عصای چریکی ایجاد کردن، سالها در موردش کار کردن، بحث کردن، جزوه نوشتن و گروه احمدزاده پویان به این نتیجه رسیدن که میتوان با تشکیل چنین گروه‌هایی هم یک سازمان رزمنده و زنده ایجاد کرد و هم مردم رو متوجه حضور این بقای رزمنده یعنی مبارزه چریکی، یعنی مبارزه مسلحانه کرد. البته من نمیخوام وارد خود جزئیات درگیری سیاهکل بشم. پاسگاه سیاهکل در شمال ایران نزدیک لاهیجان یک روستایی هست به اسم سیاهکل که اینها قرار بود اونجا عملیات داشته باشن. یکی از اعضای گروه دستگیر میشه، بچه اینا یه مقدار پیش از موعد مجبور میشن میرن به اون پاسگاه حمله میکنن برای اینکه بتونن اون رو آزاد بکنن و اتفاقاتی میفته که بسیاری از اعضای این گروه دستگیر میشن. یکی از دلایلش این بوده که وقتی مردم ده یا روستاییان مقابل اینها میستند، اینها از شلیک به اونها خودداری میکنن و برای اینکه به اصطلاح توده های مردم رو بهشون آسیب نزنن در این عملیات عملاً به دام اونها میفتن و اونها برشون چیره میشن. اینکه چرا اونها در کنار این نیروهایی که داشتن برای منافع اونها مبارزه میکردن نایستادن خیلی ربط پیدا میکنه به اصلاحات ارضی که شاه انجام داده بود. در این حال وابستگی اونها توی روستا به عوامل دولتی یا عوامل قدرت در خود اون روستا و وفاداریشون به این نهادها، حالا چه کدخدای ده باشه چه فئودال ده باشه و غیره، عملاً مانع از این میشد که بخوان با چریکایی که مسلح اومدن و اونجا دارن حمله میکنن اساساً همراهی بکنن. من فکر میکنم که این یکی از موضوعاتی بود که بعداً به یکی از بحث‌های در رابطه با چگونگی مبارزه مسلحانه کمک کرد و دامن زد بهش و تونست این بحث رو جلو ببره. خبر سیاهکل که مطرح شد این در واقع روزنامه اطلاعات هست که میگه که ماجرای زد و خوردهای پارتیزانی جنگل‌های سیاهکل فاش شد. اون کنار اگه ببینید پرویز ثابتی هست که اومدش توی تلویزیون همون موقع گزارش داد و صحنه پایین که میبینین صحنه است که اینا در تلویزیون خیلی صحنه‌آرایی کرده بودن، خبرنگارای زیادی رو دعوت کرده بودن، 2 روستایی رو هم آورده بودن اونجا که توضیح بدن که چقدر واقعا وقتی آدم اون 2 تا روستایی رو که همونجا هم از ترس دارن میمیرن که بگن اینا چقدر آدمای بدی بودن، اومدن رفتن فلان، مثل همین صحنه آراییایی که ما از جمهوری اسلامی میبینیم چجوری آدم‌ها رو میاره جلو تلویزیون که سیاستاشو تایید بکنن. همین اتفاق اونجا افتاد با یک نمایشگاهی از اسلحه و چیزهایی که به اصطلاح از اینا گرفتن و اینا رو خیلی خطرناک جلوه بدن، وای اینا رو گرفتیم و به عنوان یک پیروزی بذارن تو کارنامه‌شون. در این خبر هم میبینیم که ادامه داره و پس از اون در سال بعدش عده زیادی رو دستگیر میکنن و متوجه میشن که شبکه مبارزه مسلحانه‌ای که ایجاد شده خیلی وسیع‌تر از آن چیزیست که اینا اساساً تصور میکردن. پس ما با یک تشکیلات منظم چریکی، حالا اینکه این تشکیلات چقدر وسعت داشته یا چقدر کارآمد بوده اما منظم بوده، یعنی این تشکیلات بر اساس مبارزه مسلحانه قواعد امنیتی و نظم و انضباطی داشته که همه میدونن و زبان زد بوده که چگونه فعالیت میکردن تا بتونن نقشه هایی رو که طرح میکنن رو پیش ببرن. پس یکی از خصوصیات نظم و اعتقاد به کاری است که داره انجام میگیره و اون هم به عنوان یک کار جمعی و تحت فرماندهی عناصری که تجربه دارن، شناخت دارن و انگیزه مبارزاتی دارن. این چریک ها که میبینید تماما کسایی هستن که 15 نفری هستن که در عملیات 19 بهمن سال 49 دستگیر شدن، بلافاصله اینها اعدام شدن به فاصله کوتاهی و متاسفانه جامعه ایران یک نسلی از روشنفکران خودش رو در اون دوره از دست میده.
رژیم شاه فعالیت‌های بسیار زیادی رو میکنه برای اینکه ثابت بکنه که اینها آدم‌های خرابکاری هستن. واژه خرابکار خیلی استفاده میشد. میبینید 5 خرابکار امروز اعدام شدن. یعنی اخبار اعدام از روزنامه‌های فارسی زبان در این کشور رخت بر نبسته. دائم ما اینا رو در روزنامه‌های ایران میبینیم. همون اتفاق رو هنوزم میبینیم. البته اون موقع موردی بوده برای اینکه فضای مبارزات محدودتر بوده، عده کسانی که به مبارزه پیوسته بودن کمتر بوده. خب الان بیشتره و 47 سال هم هست اینا سر کار دارن جنایت میکنن. عملیات سیاهکل تأثیری که اما گذاشت این بودش که اون فضای یأس و استیصال رو تونست بشکنه، امید ایجاد بکنه، معرفی کرد یک جنبش زنده و رزمنده رو به مردم بر اساس اینکه یک تشکیلات منسجمی داره که میتونه در مقابل دستگاه جهنمی ساواک و دور از چشم و سازماندهی بکنه و عملیات اجرا بکنه. البته که همه جا جعل بسیار زیادی در اتاق انگیزه و افرادی که در این حرکت شرکت داشتن و در شکل‌گیری سازمان شریکای فدایی خلق به این معنی شرکت داشتن، بسیاری از جعلیات رو چاشنی مقالاتی که میکنن می‌نویسن، نتیجه هم میخوان بگیرن که حالا اتفاق زیاد مهمی نبود. درم میخواد تأثیر سیاهکل رو بر جنبش با جنبش اسپارتاکوس مقایسه بکنم، جنبشی علیه بردهداری و امپراتوری روم که در موقع خودش به پیروزی قطعی نرسید، اما همه ما میدونیم که در اون دوره شکاف جدی و ترک جدی در پایه‌های این امپراتوری ایجاد کرد. دلم میخواد این فیلمو با هم ببینیم. شما مثل سابق نزد صاحبان خود مراجعت کرده و به بردگی مشغول می شوید. مجازات وحشتناک صلیب درباره شما اجرا نخواهد شد به شرطی که زنده یا مرده ماجراجویی به نام اسپارتاکوس را نشان دهید. قرار اینجا اسپارتاکوس رو معرفی کنم. منم اسپارتاکوس، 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 منم بله، اون روز موفق نشدن. جنبش سیاهکل نتونست در سال 49 پیروز بشه، قرار هم نبود باشه، اما قطعا در پیروزی بهمن 57 نقش داشت. چرا سیاهکل رو با فیلم اسپارتاکوس مقایسه کردم؟ برای اینکه دقیقاً قهرمانان سیاهکل، ممکنه امروز همه ما نقدهای زیادی به این حرکت یا چنین تاکتیکی داشته باشیم، یا حتی بدتر از اون به اینکه این عملیات مسلحانه به عنوان هم تاکتیک و هم استراتژی از سوی بخشی از این سازمان تا مدت‌ها پذیرفته شده و پیش برده می‌شد. این بحث نیست، بحث سر اون انگیزه ها، اهداف و صداقت و خلوصیه که این عده در فضای سیاسی ایجاد کردن، روحیه مقاومت رو تشویق کردن، روحیه فدایی بودن برای اهداف و برای مردم رو تشویق کردن. آن چیزی که امروز تحت عنوان جان فدا ازش اسم میبریم، اون موقع به طور واقعی با انتخاب خودشون نام خودشون رو گذاشته بودن فدایی. و البته رادیکال ترین، صادق ترین اعضای این سازمان اما نتونسته بودن با مردم پیوندی که لازم بود ایجاد بکنن و در واقع آرزوی بنیانگذاران سیاهکل رو که قدرت به دست مردم بود رو بهش تحقق بدن. درسته که سیاهکل پشت رژیم شاه رو لرزون، در کنارش نیروهای دیگه هم مثل سازمان مجاهدین، مثل جریانات کوچکتری که اومدن و اونها هم مبارزه مسلحانه رو قبول داشتن و به این مبارزه پیوسته بودن. به شکل نزدیک به 10 دهه رژیم شاهنشاهی و دستگاه امنیتیش تلاش کرد که علیه چپ و هر اندیشه غیر رستاخیزی رو به هر دو معنای حزبی و ایدئولوژیکش استفاده میکنم. وقتی میگم رستاخیزی منظورم اینه
تیتر این روزنامه کیهان فوق‌العاده هستش: شاهنشاه تشکیل حزب رستاخیز ایران را اعلام کردند و ایران یک حزبی شد. افتخار این ایران یک حزبی هم گنده زدن. کلیه احزاب با پیوستن به حزب جدید منحل شدن. اونا هم از خودشون بودن، زیادم فکر نکنید همچین احزاب زیادی بودن و غیره. نه، تقریبا شبیه همین سامانه و حزب ایران نوین و اینا شکل همونه. بقیه کسا شکل ندارن، همشون رفتن توی حزب رستاخیز. تازه خودش میگه که آنها که به این اصول پایبند نیستند خائن و بیوطنند، به اصول این مورد نظرشون دیگه. مثل اینه که این رضا پهلوی هم از همین یادی بود، اینا همین مدل رو دارن اجرا میکنن. 4 تا شرط دارم، هر کی اینا رو قبول نشه باشه بیوطنه. 4 تا شرط داریم، هر کی اینا رو قبول نشه باشه با جمهوری اسلامی و غیره. اون موقع اینم همین بوده و بهش میگه که کسی حق نداره که جدا بمونه یا مقابلش باشه. آنها که به این اصول معتقد نیستند خائن و بیوطنند که اگر اعمالی انجام دهند جایشان در زندان است وگرنه باید از ایران بروند. برای اون کسایی که نمیدونن چرا انقلاب شد اینا دلیلشه. که شما این روزنامه رو همین الان من اگه بذارم جلوتون و شاه اون مملکت باشم اینا رو بگم علیهم قیام میکنی. اینها اون شرایطیه که مبارزه مسلحانه رو به بخشی از نیروهای سیاسی که راه حل دیگه‌ای پیدا نمی‌کردن تحمیل کرد. رژیم محمد رضا شاه شروع کرد به هر اندیشه غیر رستاخیزی، یعنی اگر با حزب رستاخیز اونها جور نبودی یا اگر با اسلام مخالفت میکردی علیه اقدام بکنه. نگاه بکنید ببینید که یک آخوندی که چی میگه در آخرین سفر شاه به مشهد: ایران و برای ایرانیان و برای شیعیان جهان مایه مباهات و افتخار و سربلندی است که شاهنشاه با توجه خاص به مذهب و روحانیت با عنایات مخصوص به نشر معارف حده جعفری و قرآنی و اسلامی. اینا رو ما نمیگیم، ما داره جلو روش میگه، ایشون هم تایید میکنه. سال گذشته در چنین موقفی فرمودند. این نقل قول داره میاره از شاه، داره بهش میگه که شما سال قبل در چنین موقعیتی، هر سال میرفته زیارت رضا، اینا رو میدیده، شیتلیشون هم بهشون میداده، قولیایی هم بهشون میداده و آروم نگهشون میداشه. دور برش بودن، اعتقادم داشته، بی ضرر هم میدونستشون، آمریکا هم باشون مشکلی نداشته و به این ترتیب این گفتگو رو به نظرم با دقت گوش کنیم ببینیم واقعا محمد رضا شاه تو کلش چی میگذشته علیه چپ تا بفهمیم رضا پهلوی چی میگذره. سال گذشته در چنین موقفی فرمودند: این وظیفه روحانیت است که بین ماده پرستی و خداپرستی، بین اسلام و مارکسیسم تفکیک کند و این وظیفه روحانیت است که مردم را ارشاد و با فساد مبارزه. دقت کردین؟ شاه به اینا گفته که وظیفه روحانیته که مردم رو ارشاد بکنه و تفکیک قائل بشه بین ماده پرستی و اسلام. یعنی واقعا شما متوجه میشین وقتی همچین وظیفه‌ای رو دوششون بذاری حتما بهشون باید دستمزدم بدی. برای این خیلی مکالمه جالبیه. اینا که به ما میگن آی شما باید شدی آخوندا بیان سر کار، بنده کاری نبودم. یا آقا که میبینی احتمالا ولی رول داشته، همین آقایی که این گوشه وایساده بود، اگه ندیدین نگاش کنین بهتون این دست شفی. ببینید یه کار دیگه اینا کردن که شاید خیلی از شما بدونین. اومدن خیلی همه میگن سپاه دانش ایجاد کرد، سپاه ترویج ایجاد کرد، سپاه بهداشت ایجاد کرد و ما تغذیه رایگان میگرفتیم و خیلی خوب بود، همش خیلی خوب بود، اینا همه خیلی خوب بود. اما ببینید چه کاری کرده که در سال 54 اومد و سپاه دین ایجاد کرد. دوستان عزیز داریم صحبت از این میکنیم که پایه های جمهوری اسلامی داشت میذاشته. اینه تشکیل سپاه دین از این دوره به مرحله اجرا گذاشته شد، مال سال 54، یعنی 3 سال قبل از انقلاب سال 57. یه پیام هم داد و گفت من خلاصه نظر به این که بزرگداشت شعائر مقدس اسلام و ترویج احکام دین، من اینو بخونم شما فکر می‌کنین همین الان اینو پزشکیان گفته، احمدی نژاد گفته،
اژه‌ای گفته، هیچ فرقی نداره. نظر به این که بزرگداشت شعائر پیوست مقدس اسلام و ترویج احکام دین و حفظ معنویت جامعه پیوسته مورد توجه خاص ما بوده است و معتقدیم که جامعه ایرانی باید در زمینه‌های مادی و معنوی هماهنگ پیشرفت کند، به موجب این فرمان مقرر می‌داریم سپاه دین از مشمولان خدمت وظیفه عمومی که در رشته‌های دینی و علوم و معارف اسلامی تحصیل کردند تشکیل شود و به اجرای وظایف خود بپردازد. مسئولیت اجرای این فرمان و اداره سپاه دین به عهده سازمان اوقاف خواهد بود. و میدونین که روحانیت در زمان شاه از دادن مالیات معاف بوده. سپاه دین تشکیل ندادن که دادن، چپ نکرده. اون سیاه‌کلیا رو داشتن میکشتن، اون سیاه‌کلیا نگفتن، مجاهدین نگفتن که عده زیادشون زندانن. سازمان هایی که بعدن شکل گرفتن مثل پیکار، راهکارگر، اینا نگفتن. اینا نیستن که دارن ترویج اسلام میکنن و میگن خمینی خوبه بیارینش. نه، ببینید که آقای پرویز ثابتی در مورد این موضوع چی میگه. شما حتی کتاب‌های خمینی رو نمیذاشتین که مردم نمیدونستن که این خمینی چی میگه، که اتفاقا ما این کار رو میکردیم، نه جمع نمیکردیم کتاب توضیح المسائل خمینی رو ما خودمون تکثیر کردیم. در 2 نوبت هر کدوم 5000 نسخه تو کتاب چاپخانه خود ساواک چاپ کردیم، دادیم که امیرکبیر که توضیح بکنه برای اینکه طبیعی باشه توضیح دادیم. انتشارات امیرکبیر برای اینکه طبیعی باشه توضیح پخش کردن. یعنی ساواک مخفیانه کتاب‌های توضیح المسائل خمینی رو توضیح می‌کرده. خیلی جالبه. ادعا میکنه که به ما میگن که چرا نمیذاشین مردم بخونن که بخونن بفهمن اینا کیان. نه، ما میکردیم، ما 2 تا 5 نه، شما پخش نکنین برای که مردم بفهمن نرن دنبالش. شما پخش کنین که مردم نرن دنبال چپ. و الا چرا مال چپ رو پخش نکردین که مردم بفهمن اینا چقدر چیزای بی خودی میگن؟ چرا باید برن دنبالشون؟ چرا همین کارو با ادبیات چپ نکردین، با جزوات چپ نکردین؟ چرا کتاب‌های پویان احمدزاده و جزنی رو بازنشر نکردید؟ آقای ثابتی اینجا ببینید در ادامه چی میگه. خیلی جالبه. وقتی اینو میشنوید میفهمید که چگونه با پول خود مردم ایران، با پول نفت خود مردم، با بودجه خود مردم ایران اینها آمدن خمینی و از اون سپاه دین، از اون مشهد رفتن و تریبون دادن به این روحانیت، از و 10 ها و 100 ها سیاست دیگه چگونه جامعه رو سوق دادن به سوی اینکه اسلامگراها بتونن قدرت بگیرن. اینا همون کسایی هستن که پایه‌گذاری نهاد حاکمیت جمهوری اسلامی رو در زمان شاه ایجاد کردن. همه زمینه‌هاشون پول بهشون بدن، هر کاری که لازم بود. در مقابلی که این همه امکانات میدادن به روحانیت، این همه بهشون میرسیدن و دائم تبعیدشون میکردن از این ور به اون ور و عناصر یا افراد وابسته به سازمان‌های چپ و سازمان‌های مثل مجاهدین و دیگر مخالفین رو زندانی و به وحشیانه‌ترین شکلی شکنجه و یا میکشتن یا هنگام دستگیریشون میکشتنشون یا در تپه‌های اوین نابودشون میکردن تا یک تفکر رو نابود کنن. یعنی به دلیل ترسشون از چپ به اونور امتیاز دادن. در واقع ترسشون این بود که یک رژیمی با گرایش چپ در همسایگی شوروی و در منطقه خلیج فارس که منابع نفتی ایران رو بخواد روش کنترل و نظارت بکنه، برای آمریکا و اعوان انصارش زیادی سخت و خطرناک بود. برای همین اونها هم عین همون کاری که در افغانستان کردن، افغانستان رو نابود کردن و به این وضعیت انداختن و عملا طالبان رو در دفاع از مجاهدین افغان، عملا آمریکا اومد و در مبارزش علیه دولت متمایل به شوروی در اونجا طالبان رو زایید در افغانستان و رشدش داد و اون کشور رو 100 سال به عقب بردن. در عین حال سازماندهی اسلامگراها از طریق مساجد داشت به بهترین وجهی پیش میرفت. امریکا از چشم خیلی ها شاید پنهان موند. اینجا رو گوش کنین. در پایان پادشاهی محمد رضا شاه 55,000 تا مسجد در اختیار داشتن. این تعداد 55,000 از 200 مسجد آغاز پادشاهی محمد رضا شاه بهش رسیدن.
یعنی در طول 37 سال از 200 رسید به 55,000 تا و این آخوندها از همه طرف تغذیه می‌شدن. دولت مقامات مختلف دولتی، فقط از این منبع نبود. دقت کردین؟ اینو که دیگه من نگفتم که، اینو داری شما این میگه. حالا فکر کنین یه دونه مثلا اعلامیه داده یه سازمان چپی، اینا میگن آقای از خمینی دفاع کرد، 200 مسجد رو تبدیل کرده به 55,000 تا، میگه همه جور کمکی هم بهشون میشد. دیگه اینو دیگه داره کسی میگه که یه مدت معاون دبیر حزب رستاخیزشون بوده. در چنین شرایطی ما داریم میبینیم که رژیم شاه چگونه در مقابله با اون در واقع چپ و مجاهدینی که مبارزه مسلحانه میکردن از اسلامگراها، از مسلمانان، از خمینی دفاع میکنه و عملکرد ساواک عملا باعث میشه که جمهوری اسلامی امکان به قدرت رسیدن رو، یا جناح اسلامگرا امکان به قدرت رسیدن رو برای خودش ایجاد بکنه. اگر اقدام سیاهکل یک ابراز وجود در زمستان سیاسی و در خفقان سلطنتی بود، در پس از جمهوری اسلامی اما پس از 30 خرداد سازمان مجاهدین نیز به مشی مسلحانه علیه جمهوری اسلامی رو آورد و دست به ترور و از بین بردن عناصری که مورای اصلی گاهن حاکمیت هم بودن زد. این ترورها، این مقابله‌ای که به دلیل دستگیری، کشتار و ممنوعیت و محدودیت‌هایی که برای این سازمان ایجاد شده بود باعث شد که جمهوری اسلامی اتفاقاً به خصوص بعد از انفجار دفتر نخست وزیری، بعد از زدن دستغیب و عناصر این چنینی، جمهوری اسلامی سازمان مجاهدین رو تحت عنوان اینکه یک سازمان تروریستی است و همه جامعه مردم در خطرن و اینا میریزن، تبلیغاتی که اون موقع میکردن این بود که اینا میریزن دارن مردم بیگناه و به صرف اینکه عکس خمینی در مغازش داره، عکس امام رو داره، میکشن و همه این مردم حزب اللهی عادی کوچه و خیابونن، در صورتی که اونها به هر شکل تلاش میکردن که آدم‌هایی رو، عناصری که شناسایی میکنن به عنوان دستگاه سرکوب بزنن. ترور میکردن؟ بله. عملیات ترور و بمبگذاری داشتن؟ بله داشتن. عملیات انتحاری داشتن. نمونهش مشخصا معروفترینش نمونه دستغیب هست در شیراز که دختری که این عملیات انتحاری رو کرد یه دختر خیلی جوونی بود. جمهوری اسلامی هم 4 هست که اومده میگه مخالفین رو کشتیم و اعدام کردیم برای اینکه بمبگذاری میکردن، شهرها رو امنیتشو به خطر انداخته بودن، ترور میکردن و غیره. یه نمونهشو بیاین با هم نگاه بکنیم. این تصویر یک روزنامه، صفحه روزنامه اطلاعات هستش که عکس 12 نفر رو میبینید که ناشناس همون روز دستگیر شدن بدون اینکه اسمشون رو بدونن و در این تصاویر یک بچه 10 ساله و یک بچه 14 ساله هستن که اعدام شدن. آگهی دادن، گفتن دستگیر شدگان تظاهرات 30 خرداد حتی بدون احراز هویت. قشنگ زیرش تاکید کرده، گفته لازم به یادآوری است که اسامی صاحبان عکس مشخص نشده است و از اولیای اینا خواسته که با در دست داشتن شناسنامه خودشون و شناسنامه فرزندشون بیان و اجساد اینا رو ببرن. چنین جنایاتی رو ما تجربه کردیم. اینا اکثرا هواداران مجاهدین بودن که دستگیر شده بودن و اعدام شده بودن و به شکل مردم احساس میکردن و واقعا جامعه حس میکرد. من خودم تو ایران بودم اون موقع، فعالیت داشتم و میدونم از چی حرف میزنم. جامعه احساس میکرد که خفقان گذشته دوباره بازگشته، ساواک دوباره انگار به زندگی مردم غالب شده، ترس دوباره تو زندگی اومده بود. برای داشتن یک اعلامیه آدم ها دستگیر می شدن، زندانی می شدن و اعدام می شدن. چپ و یا مجاهد بودن یا چریک فدایی بودن یا پیکاری بودن، مارکسیست بودن، اساساً مخالفت با جمهوری اسلامی یا حتی سیاست‌هایش میتونست باعث کشتار، دستگیری و نابود کردن حتی یک خانواده بشه. به هر رو میخوام بگم که مبارزه مسلحانه رو مجاهدین بعداً در سالهای پس از استقرار جمهوری اسلامی سالها ادامه دادن، ولی عملاً نتونستن به یک حمایت مردمی دست پیدا کنن، چرا که جمهوری اسلامی با شدتی که سرکوب رو شروع کرد و هر گونه ربط و
وصل به این سازمان و سازمان‌های دیگر رو جرم انگاری کرد و خشونت شدید و مجازات شدیدی رو براش ایجاد کرد، عملاً مردم رو منفعل و در صحنه به عنوان تماشاچی نشوندشون. این بود که نه سیاه‌کل تونست مردم رو حمایت و احساس نزدیکی به شریک‌ها بکشونه و نه عملیات مسلحانه‌ای که مجاهدین پس از انقلاب نیز می‌کردند علیه جمهوری اسلامی، بلکه فقط تونست برای بخشی از این عملیات ها اونجایی که به قول معروف دل مردم خنک میشد میتونست تشویق و همراهی مردم رو حتی در دوره‌هایی به شکل کاملا مخفیانه ایجاد بکنه. یعنی حتی جرئت نمی‌کردن با صدای بلند خوشحالی بکنن از کشته شدن بهشتی گرفته تا غیره. و البته میدونیم که امروز اینها هیچ کدوم دوای درد مقابله با این سیستم نبود. همونایی که کشتن، همونایی که باعث شدن جمهوری اسلامی بیاد سر کار، اومدن و توی یه بنبست تاریخی التماس میکنن که آقا نمیشه دیگه. همینایی که قبلا میگفتن با بم میشه الان میگن فقط با اسلحه میشه دیگه. بم نه، الان اسلحه دستی. خیلی هم علاقه دارن که تاکید کنن آرماس یعنی ما رو شخصی الان بیاین و مسلح کنین. نمیفهمن که از واشنگتن نمیتونی توسط کسایی که یه روز مبارزه مخفی نکردن، مبارزه مخفی که پیشکش، مبارزه مسلحانه پیشکش، یه روز مبارزه مخفی نکردن، انتظار داشته باشی که بیان یه تشکیلات مخفی و رزمنده رو سازمان بدن، آموزش بدن، فرماندهی براشون رو نظم و ساعت معینی کار بکنن. اینها همشون سالها توی این عرصه کار کردن، آموزش دیده بودن، در عملیاتی که انجام میدادن خبره بودن، ساواک رو به زانو در آورده بودن. حالا به شکل خیلی وقته که اصرار میکنن که بیاین و به ما اسلحه بدین. حتی امید دانا هم اسلحه میخواد. اصلا اینا همشون اسلحه دوست داشتن تا حالا نمیدونستن، الان همشون فهمیدن. ببین چی میگه. اینجا نوشته آقای ترامپ و آقای نتانیاهو گرامی، ما مردم ایران را در برابر این جماعت مسلح کنیم. یه سری از این ارزشی‌ها رو گوشته فیلمشو. میگه ما آماده جنگ شهر به شهر با تروریست‌های شیعه هستیم. میلیون‌ها ایرانی فقط منتظرن مسلح شون. این همونه که مدافع قاسم سلیمانی بود و به خامنه‌ای میگفت پادشاه، میگفت شاهنشاه ما خامنه‌ایه و ثابت هم میکرد که چرا خامنه‌ای شاهه. این الان میخواد مسلح شه که با شیعه به جنگه. یا این یکیشون، این یکی رو ببینیم با هم دیگه، اشکان خطیبی، همین یاری که دستمال میذاش اینجا تو جیبش، دستمال گردن و کراوات میزد میرفت میشست و از حجاب، چگونگی حجاب سر کردن دخترای 10-12 ساله حرف میزد و راه یاد میداد. همینه ها. نوشته زبونمون مودر آورد بس که گفتیم ملت باید مسلح شوند. کار نشدنی هم نبود و نیست. کافی بود این سیخ مبارزه خشونت پرهیز رو از ما تحتتون میکشیدین بیرون. کیو داره میگه؟ کی که سیخ مبارزه خشونت پرهیز تو ماهتتشه؟ ما همیشه از خشونت پرهیزی حمایت کردیم. خب با توجه به وقایع ماهای اخیر از آغاز اعتراضهای زن، زندگی، آزادی و سطحی از خشونت که ما از جمهوری اسلامی دیدیم، اساسا چطور میشه خشونت پرهیز بود؟ خب اعمال خشونت از طرف نظام هست. فلسفه مبارزه بدون از خشونت یعنی متقابلا شما خشونت رو وسیله مبارزه قرار نمیدید. دفاع از خود بحث دیگری است، ولی استفاده از یک عملکرد به اصطلاح کشت و کشتاری یا اون نوع مسائل درست مسئله است که اتفاقا بیشتر بهانه میده به عملیات کشت و کشتاری و اون نوع مسائل به نظام سرکوب‌تر که به نام حفظ امنیت حتی سرکوب بیشتری هم بکنه. با دیدن این فیلم فقط فهمیدیم که اون سیخ مبارزه خشونت پرهیز تو ماتحت کی بوده. ولی فکر کنم که اشکان خطیبی تو نشستی که باهاش داشت تو ایتالیا بهش گفت این سیخو بکش بیرون، یا قبلش خیلی قبل‌تر، چون ببین کشیده بیرون. نه کن have always been and should be the people of Iran themselves. What I've been telling the Americans. میگه که ما ارتش شماییم. The boots on the ground. در واقع داره خطاب به نتانیاهو و ترامپ میگه، یعنی اصطلاحاً صحبت از ارتش پیاده نظامه. میگه ما خودمون سرباز شماییم. حالا اون یکی ها سرباز منن ولی من خودم سرباز شما هم. همه 85 میلیون هم میگه سرباز شما احتیاج نیست کسی از خارج بیارین، ما ایرانی سرباز شماییم.
دقت کنین. پس این الان بهتون میگم که این کمپین رو خود این را انداخته. بعدا نهید بگی این حرفا رو نزنین، خوب نیست، مناقشه برانگیز است، ایجاد فلان میکنه. خودش داره میگه. The people of Iran are the boots on the ground. You don't need to deploy your troops. You have never heard any Iranian, myself included, calling for boots on the ground by a foreign military. We are the boots on the ground. It's the people on the streets. But we are defenseless and unarmed. رضا پهلوی داره میگه ما چون مسلح نیستیم، جمله آخرش اینجا دقیقاً اینه، ما اما نمیتوانیم کاری بکنیم چون مسلح نیستیم. در واقع داره تسلیح رو درخواست میکنه با زبان خودش. بعدن البته میفرسته این ارتشش رو، این سربازاش رو که بیان صریح بگن آرماس ترامپ. خودش روش نمیشه. چه خجالتیه. فقط همین حد میگه که ما احتیاج به این داریم که ما رو بیشتر تقویت کنین. حالا خیلی خوبه، منو خیلی باد کردین و اینا، ولی یکم هم بیشتر از اسلحه و اینا. در واقع حرف رضا پهلوی رو بخوایم با توجه به شناختمون از دنیای سیاست ترجمه کنیم، میشه ما داره به نتانیاهو و ترامپ میگه ما میشیم نیابتی شما اونجا. غیر اینه؟ مردم اسرائیل باید بگن نه ایران نه لبنان، جانم فدای بیبیمان مثلا. آقا شما دارین از اسرائیل میخواین به شما اسلحه بده که شما تو این کشور مبارزتون رو کنین. حتما هم براتون کافی نیست، یکی هم باید از بالا بیاد با پهپاد گشت کنترل اینا رو بزنه، ایستگاهاشون رو بزنه، از بالا هم بمب بریزه. دیگه چی میخواین دقیقاً برای اینکه به قدرت برسین؟ رضا پهلوی و هوادارانش با کمپین ما را مسلح کنید میخوان پیش ببرن. معلوم نیست چه کسی رو کجا قرار مسلح بکنن، اصلا قراره با این اسلحه چه بشود، اصلا این اسلحه کجا برود، توسط چه کسی تقسیم بشود. اینا همه موضوعات خطرناکیه دوستان عزیز. اسلحه رو که از آمریکا میخواد، شرط و شروط داره، اون که همینجوری نمیاد بده که. دعوای سر اسلحه رو یادتونه که ترامپ میگفت دادن به کردا، چگونه شروع کردن نفرت پراکنی کردن سر این مسئله. توییت امیرحسین اعتمادی رو ببینین در این رابطه. بعد از اینکه ترامپ اومدش گفتش که کردا منو خیلی تو ذوقم زدن و فقط پول میخوان بگیرن، اصلا هم که بهشون دادیم و تحویل ندادن، معلومه به کی باید تحویل میدادن. امیرحسین اعتمادی اومد نوشت که سالهاست که هشدار میدیم که اون گروه‌های، به انگلیسی هم نوشت جواب ترامپ، یعنی یه بالاخره مکالمه ایجاد کنن. گفت گروه‌های مسلح تجزیه طلب مستقل در کردستان عراق نماینده مردم کرد ایران نیستند. بار دیگر آنها به مردم ایران از جمله خود کردهای ایران خیانت کرد و باید پاسخگوی پیامدهای اقدامات خودشون باشن. هنوز معلوم نیست چی به بار چی به دار. اینا اومدن و توضیح دادن که بله این کردها همیشه اینجوری بودن، حق با ترامپ و این دفعه به اینا ندین به ما بدین. در ادامه البته هفته پیش رسانه اسرائیلی واینت یه خبری رو منتشر کرد به نقل از موساد که قرار بوده اسرائیل یه اسلحه‌ای رو که از حزب الله و حماس گرفته بدن به کرد. حالا اون اسلحه‌ها چی بوده که از حزب الله و حماس بعد از اینکه استفاده کردن دست چندم، اینا نمی‌سن 1000 تا نو بیارن بدن، 2000 تا 10000 تا هر چی بوده که اینا رو در واقع بدیم به کردا. البته خبرنگار ایران اینترنشنال این شکلی منتقلش میکنه، میگه که یک روزنامه‌نگار مطرح اسرائیلی نوشته بود که پیش از عملیات چند شرط برای گروه‌های کرد گذاشته شد، از جمله اینکه کشتار یا غارت نکنن. نه اینکه کردها همینجور مشغول کشتار و غارتن. دل ترامپ سوخته برای مردم ایران، می‌خواست اسلحه رو بده، گفت به شرطی که کشتار و غارت نکنین. این اشکان صفایی خبرنگار ایران اینترنشنال مستقیم خبر مستقیم بهش میرسه. البته میگه یه روزنامه‌نگار مطرح اسرائیلی نوشته بود. خب چرا اسمش رو ننوشتی؟ که پیش از عملیات خلاصی چند شرط گذاشته شده غارت نکنن و مهمتر از همه با همین کلمات نوشته بود به تمامیت ارضی ایران احترام بگذارن. یکی از دلایلی که این برنامه انجام نشد در کنار مخالفت ترکیه همین مسئله بود، یعنی کردها چون حاضر نشدن از کشتار و غارت دست بردارن و تمامیت ارضی ایران رو به رسمیت بشناسن، این اسلحه ها تحویل داده نشد. وقتی میادش و این حرف رو نه تنها تایید میکنه بلکه تفسیر میکنه با چنین نفرت پراکنی، در واقع خب برای کردها من کاری داشت بگن آره قبول به دروغی رو بگن در یک تضمینی که بتونن اسلحه رو بگیرن. شما که معتقد اینا دروغگو و غارتگر و همه چی هستن، خب اونجا میگه آره ما تمامیت ارضی هم قبول بده اسلحه رو بیاد. آره این اصلا بندن موضع گیری کردن چه به تمامیت ارضیشون. شما اول موضع بگیرید بگید به ما ببینیم
چی میگید اگه کردا خودشون اصلا از جای دیگه گیر بیارن و بخوان علیه جمهوری اسلامی مبارزه کنن؟ شما کجاش وایسادین؟ در ادامه این ماجراها و جریان کمپین ما را مسلح کنید، ببینید این بهنام که یکی از این لومپنای موقع انگلیسشونه و از گارد جاویدان و ارتش درست کنه و سیاه جامگان را بندازه و غیره، ببینید چی میگه. فکر می‌کردیم جمعیت میلیونی بیاد بیرون، خب این حکومت میره. همینو میگفتن. ولی تو دیماه نشون داد که این حکومت خیلی حرومزاده تر از این حرفاست که اون جمعیت رو سلاخی کرد. پس آقا جان، این حکومت با جمعیت 10 سالی بیرون رفتن و حتی میلیونی خب نمیره. تنها راهش مبارزه مسلحانه است. ما یه دونه توی خارج از ایران ما یه گروه نداریم که برامون لابی کنه که به آمریکا بگه که آقا یا اسرائیل بگه که آقا مثلا گروه فلان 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 هست، مردم هستن، اسلحه رو به اونا برسونید. چه اونا برمی‌دارن میبرن اسلحه رو به یه مشت دل دوز میدن. دل دوز دیگه اون تایمی که اون اسلحه رسید دست اونا، اگه میرسوندن دست مردم این همه کشته نمیدادیم. دقت کردین؟ حتی مسئولیت کشته شدن هزاران نفر رو در دیما به عهده نیروهای کرد می‌ذارن، در صورتی که بحثش اصلا بعد از اون مطرح بوده ها. ولی اینا عقده ضدیتشون با نیروهای کرد هم اینجا میخوان تلافی. 6 مترم زبون دارن میگن آره به ما دادن، کجا دادن؟ اگه دادن مگه ما دلیوری ایناییم؟ تو بیخود کردی گرفتی. اگه دلیوری نبودی، پستی نبودی، گو خوردی گرفتی. اما اول میگفتی به من نده، ببر به خودشون. که الان به ریش خودشون کیه؟ چی داری میگی؟ تو کی هستی؟ کدوم تشکل دارین تو ایران؟ کدوم تشکل تو منطقه دارین؟ کدوم سابقه رو دارین؟ چه مردم این همه آدم کشته شدن. مقصر اون دل دزدم نیست، اون دل دزده. پیشونیش نوشته دل دزد سر گردنه. فاجعه اونجاییست که اینا نمیخوان برن مسلح شن، اسلحه گیر بیارن، پولم دارن و تو منطقه هم گیر آوردن اسلحه نباید کار زیاد سختی باشه برای اونایی که پول داشته باشن و بخوان اقدام کنن. اینا میخوان اسلحه هم از ترامپ و نتانیاهو بگیرن، تحت کنترل اونا هم خرجش کنن. مقصر خودمونیم که یه لابی نداشتیم اونجا که به آمریکا و اسرائیل بگیم آقا اسلحه میخوای بدی، بده به آدمش. اینها این گروه اینو درست تشخیص بدون مشغول کار خودشونن. لابی هم اگه میکنن برای اینه که حداقل پذیرفته شن، قبول شن، تو این کنفرانس ها دعوتشون کنن دیگه. بقیه کارهای سخت و دیگه نخواد دیگه، بنام خودت برو بکن. وقتی عناصری مثل این آدم که در سلطنت طلب ها هم زیادن اومدن و ادعا میکنن که میخوان مسلح بشن، دارن این تقاضا رو مطرح میکنن، دوستان عزیز یک خط مشخصه که البته گفتم از اون ورش دستگاه اسرائیل هستش، دستگاه امنیتی اسرائیل هستش، دولت اسرائیل هستش و دستگاه پروپاگانداشون. از اون طرف هم سلطنت طلبها هستن، خود رضا پهلوی هست که بر الان در واقع خواسته شون اینه که ما رو مسلح کنید و حالا از این تسلیح چه نتیجه‌ای میخوان بگیرن. آیا این شامل این میشه که نیروهایشون در خارج از کشور هم بخواهند مستقلاً برای خودشون، چون رضا پهلوی گفت هوادارهای من حق دارن هر کدوم هر جوری دلشون میخواد رفتار کنن، بعید نیست در خارج از کشور هم اینا ضرورتشو حس بکنن که مسلح شون. جمهوری اسلامی همه جا هست و اینجاست که خطر خیلی جدی وجود داره. اقدامات به هم پیوسته اینها در رابطه با ایجاد ارتش، در رابطه با ایجاد ساواک و نهادهایی که اطلاعات در رابطه با ایرانیان جمع میکنند و معلوم نیست خودشون کی هستن، تمام اینها به نظر من زنگ خطری است برای ما که در کنار دستگاه جهنمی جمهوری اسلامی که تمام این سالها در ترور و کشتار و سرکوب مخالفین تو خارج از کشور نقش داشته باشه، ما با یک نیروی دیگه‌ای که میتواند مسلح نیز باشد روبرو باشیم. به همین دلیل این موضوع رو جدی بگیریم و به نظر من در کشورهای خودمون تا جایی که میشه رصد بکنیم این روند و پیشرفت این موضوع رو تا بتونیم به موقع عکس‌العمل نشون بدیم. حالا شاید خیلی از شما فکر کنین که خب حالا اینا هم بخوام مسلح بشن چه اشکالی داره؟ مسلح میشن، میرن علیه نهادها و ادارات دولتی، نمیدونم مراکز سرکوب اقدام میکنن دیگه. مسلح باشن بهتره دیگه، میتونن از خودشون دفاع بکنن. ببینید دوستان عزیز، اولا اینا این کار نیستن. واقعیت اینه که اینها فاقد چنین تشکیلاتی هستن، فاقد چنین آموزشی برای رعایت نظم و انضباط دیسیپلین استفاده از سلاح هستن و نه اینکه اعتقادی به دموکراسی، حفظ جون آدم ها و مقابله با اعدام و خشونت های این چنینی دارن. یعنی این گروه مسلح شدن شبیه
باندهای مافیایی، شبیه باندهای قاچاق، شبیه باندهای آدم کشی و هیچ شباهتی به یک سازمان سیاسی معتقد و مسئول نداره. این یه موضوع بسیار مهمه. نکته بعدی این که شما وقتی از مبارزه مسلحانه حرف میزنین صحبت از یک تاکتیک، یک سیاست میکنین در عملیاتتون، در اقدامات عملی. بسیاری از اقدامات دیگه هستش که نه تنها ممکن هست، یعنی در صورتی که این مبارزه بره جلو با اعتصابات، اعتراضات، پیوستن اقشار و گروه های مختلف به مبارزه به خیابون ها هم کشیده بشه، قطعا مطمئن باشید در شرایطی که دستگاه در واقع سرکوب جمهوری اسلامی و همینطور تمام چرخ اقتصادش اگه فلج شده باشه، بعد اون وقت اون مردم اگر حمله هم بکنن بلدن که چگونه اسلحه‌های خود اون مراکز رو مصادره و به نفع مبارزهشون استفاده بکنن. اگر یک جریانی دارای سلاح باشه و یک تشکیلات مخفی داشته باشه بخواد عملیات مخفی مسلحانه بکنه، این یه بحث دیگه است. بعد دیگه نمیاد کمپین بذاره بگه آرماس. خب این یه مسئله و شیوهاشو باید پیدا بکنه، خودش بره این کار رو انجام بده، نیروشو داشته باشه، سازمانده بود. کاری که بسیاری از نیروهایی که به این روش معتقدن در کشورهای مختلف و من جمله در ایران سالها انجام دادن. اگه شما میخواین فکر میکنین مردم ایران یعنی به دست هر که، خب این معلومه که یک حرف توهم آمیزه، یک اقدام غیر واقع بینانه است. و اگه منظورتون اینه که نه اینا مسلح بشن، یه عده خاصی هستن اسمشون هم گذاشتن گارد جاویدان، اینا رو مسلح بکنیم، خب اینا کیان دوستان عزیز؟ به چی جوابگوان؟ به اضافه این که در مقابل چی؟ اینا تا دیروز میگفتن ما حتی اگه اسلحه داشته باشیم نمیتونیم در مقابل این همه اسلحه و آموزش های اینا و نیروهاشون بیستیم وقتی اشرالشعبی و این و اونم میاره قاطی میکنه. اینا دارن تمام فرمول هایی که برای حتی رسیدن به یک مبارزه مسلحانه خیابانی یک جنبش نیاز داره به اون قدم ها، همه این قدم ها رو میخوان بپرن. اینا عجله دارن برای به قدرت رسیدن. برای همینه که دست به هر کاری میزنن، از تقاضای بمباران مردم گرفته تا تقاضای دادن سلاح بهشون، فقط این که برسن، یه جوری برسیم. ولی اگه موضوع مردم بودن میذاشین مردم دارن مبارزه‌شون رو میکنن، تغییر دادن چهره شهر و مبارزه رو، چهره اون کشور رو تغییر دادن در میزان شجاعتی که در مقابله علیه رژیم دارن نشون میدن توی این سالها و ماهای اخیر. بعد شما اومدین اینجا ادعا میکنین که الان اینا همه میخوان مسلح بشن و تازه فکر میکنین که جامعه ساکت میمونه که شما برین از آمریکا مثلا اسلحه بگیرین یا از نتانیاهو اسلحه بگیرین بیاین و مبارزات این مردم رو بخواین مسیرش رو تعیین بکنین. در واقع شما دارین یک دفاع میکنین از یک مقابله و تقابل رو در روی این نیروهای به اصطلاح مسلح با نیروهای نظامی رژیم. آقای رضا پهلوی که میگون پایینیاشون رو همه رو میخوایم جذب کنیم، شما کدومشون رو میخواین بزنین؟ یا میخواین ترورهای پراکنده و کور بکنین؟ چیکار میخواین بکنین با این اسلحه ها؟ اینکه این اسلحه ها مهم است و این مردم به موقع مسلح خواهند شد یا میتونن اسلحه پیدا بکنن، این یک مرحله دیگه از مبارزه است که به نظر میاد که برای کسی البته مثل بهنام که اصلا قابل درک نیست، برای کسی مثل امیرحسین اعتمادی هم اصلا قابل، اینا براشون دوستان عزیز مبارزه و قدرت گرفتن از طریق زد و بند از بالا راه حله. من اینا راه انداختن اسلحه میخوایم بیشتر به نظر میاد برای اینه که یه موقع اگه اسلحه هست به کردا ندینا، ما هم میخوایم. بیشتر به نظر میاد این سیاست، این کمپین در خدمت جلوگیری از اینه که احیانا اسلحه به دست کسان دیگری برسد جز تیم رضا پهلوی. مرسی از شما که تا این لحظه با من بودید و این برنامه رو دنبال کردید. لطفاً نظرات و پیشنهاداتتون رو تو کامنت برام بنویسین. در این حال اگه برنامه رو دوست داشتین لایک یادتون نره، به دوستانتون و گروهای دوستی بفرستین و خیلی خیلی ممنون و قدردان این هستم که وقتتون و نظرتون رو با من به اشتراک میذارین. مثل همیشه ازتون میخوام که ولتاژ رو دوست داشته باشین.